فودبازی میکند و البته سرمربی دسته طور معلوم است حکمت فوزیلوف متخصص تاجیک و ایسا می رود. اکنون بازی آغاز یافت دوستان ارجمند و از مرکز میدان بازیگران دسته اسخط بازی را شروع کردند و در دقیقه اول رقابت فوتبالبازان شهر خوجند در تلاششان خواهند بود تا به خط هجوم گذارند و بیاید سر اول با این حمله متوجه شویم. پرتافت به داخل جریمه و این را دفاعگران برطرف کردن توانستند. اکنون کل فوتبالبازان اسخط اینال در نیمه میدان رگار تداز قرار دارند. پرتافت به داخل جریمه امکانیت ضربه اجرا کرده می شود و خیلی وضعیت خوفناک گلزنی بود. دلشاد بزرگ ضربه زد و ضربه زده او را سر اول دروازه‌بان برطرف کرد و بعدا دروازه‌بان رگار تداز اینجا نه که اوسیب هم میبردارد با کمک دکتران نیاز دارد. بیاید با صحنه تکرار توجه کنیم. اینجا سر اول دفاعگر با اشتباه رو داد و پس آن یک وضعیت خیلی خوب گلزنی برای دلشاد و میان آمد ضربه زد دلشاد و میبینیم که دروازه‌بان اینجا واقعا هم سیو کرده است و بعد از آن که ضربه خیلی قوی و از فاصله نزدیک زده دلشاد با بدن او رسید و از در همین حالت که اوسیب برداشت. دلشاد بزرگ در نزد توپ قرار دارد و کوشش میکند تا از همین موقع ضربه خود را اجرا کند. نه اونجا البته بازیگران دیگر هم قرار دارند از جمله عبدالمومن زبیروف در همان موقع است که میتواند از آنجا یک ضربه خوبی را به طرف دروازه اجرا کند. ضربه اجرا کرده می شود. ضربه خیلی خوفناک بود و کمی پالوتر از دروازه توپ بیرون از میدان می شود. بسیار هم حالت خوفناک بود. توپ مستقیم به دروازه نرفت وگرنه اونجا با احتمال زیاد میتوانست توپ وارد دروازه بگردد. با صحنه تکرار متوجه میشویم. ببینید چگونه نزدیک از دروازه توپ بیرون از میدان گردید. دو نفر ولی او در یک نقطه قرار داشت. پرتافتی به داخل جریمه که از آنجا ضربه اجرا کرده می شود. وضعیت خوفناکترین نه این گل نیست. تنها فریب نظر بود، تنها فریب چشم بود. با فتولایف در همین حالت بود اصلا و آفرین خوانیم چون که خیلی امکانیت خوب را با میان آورد. او دو نفر را در یک نقطه توانست فریب بدهد. بعدم پرتاب کرد به داخل جریمه و در صحنه تکرار مشاهده میکنیم. فتولو خیلی پرتاب خوب رو به کنار اجرا کرد. بعدن از کنار با پای چپ ضربه اجرا کرده شد. بهترین پرتاب فتولای و ضربه گل. جعفر اسماعیلوف دوستان ارجمند با زدن گل دست می‌یابد و حساب رقابت را اکنون فوتبالباز مذکور 1-0 میگرداند. بیاید توجه کنیم و نوار تکرار ببینید. فتولای پرتافت زیباترین یا با داخل جریمه و جعفر اسماعیلوف هم اینجا اشتباه نکرد. با پای چپ و گوشه پایینی دروازه به کنج دور ضربه زد و حساب رقابت را فوتبالباز مذکور 1-0 نمود. و جای شبهه نیست که چگونه فتولایف تو هولم در فرم بهترین قرار دارد. امکانیت است. دلباشو غنی و جریمه وارد می شود. امکانیت نوبتی ضربه و توپ از مابین پایهای دروازه‌بان میگذرد اما با ستون دروازه رسیده از میدان بیرون می شود. میبینیم که چگونه وضعیت خوفناک آمد در نوار تکرار و تنها ستون دروازه بود که این حالت را برطرف کرد. یعنی یاردم کرد، کمک رسید و حمله می‌رود جهانگیر سفارov از کنار جهانگیر پرتاب می‌کند به داخل جریمه و دفاعگران برطرف می‌کنند. امکان ضربه زنی وجود دارد. ضربه و دروازه‌بان برطرف می‌کند. یک ضربه دیگر و این را دفاعگر رفت می‌سازد. بازیگران دسته رگار بازی کنند. ضربه به طرف دروازه و دوستان ارجمند حساب رقابت برابر می‌شود. دلشاد بازارov در نهایت کار توانست با زدن گل دست یابد. رو از بالای دروازه‌بان روان کرد. ببینید دروازه‌بان که پیشتر برآمد و دلشاد بازار باشد از بالای توپ را روان کرد. دفاعگران اینجا موقع نادرست گرفتند و به هم دیگر خلل وارد کردند. یگانه از آنها نتوانستند سد روی دلشاد بازار شوند و حملگر دسته خوجند و اکنون دسته اسخط شهر خوجند توپ را به دروازه وارد می‌کند. حمله آغاز می‌شود. این حمله دسته رگار تداز از پرتافت به مرکز اجرا کرده شد. این را عزیزبک حییتوف روان کرد. بازم عزیزبک با توپ یک نفر را می‌خواست که فریب بدهد. توپ را از او گرفتند. قاعده بازی فرانه شده است و در مرکز میدان بازم توپ را به نظرشان برمیگردانند. فوتبالبازان دسته اسخط عبدالمومن زبیروف پرتافت به کنار
توسط کنار صورت را بلند میکند شهزادجان معمورجانов از خطولو میگذرد. بختیار چوریف هم پاسی سر شد، بعدا پرتاب به فوتبالبازان خط دفاع میشود. صهیب حکیموف پرتاب با کنار با دلشاد کریموف. اینجا سهراب جلیلوف در کنار میدان کوشش کرد، 2 از پا افتاد. پایده بازی بر ضد ویران نشده است. دوباره را میکند که باید اینجا اوت باشد. دوباره بازی امروز از دختران دسته رگارتاداز دعوت میکند که به میدان آیند و به فوتبالباز خط دفاعی دسته رگارتاداز کمک برسانند. سهراب جلیلوف هم قبلا در دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش بازی میکرد. سال گذشته ماست در همان هیئت بود، همراه با فیروز بابیف و فتولوف و دیگر فوتبالبازانی که در هیئت کلوب مرکزی ورزش ارتش بودند و توانستند کمک برسانند به دسته مذکور جهت روی یافتن به جام کنفدراسیون فوتبال آسیا. و اکنون شرف کشور ما را در مسابقه دومین درجه باشگاهی قطعه آسیا از همین دسته حمایت خواهد کرد. یعنی من در نظر دارم کلوب مرکزی ورزش ارتش را. امسال دستای دیگر هم کوشش میکنند اسخط بعداً کلوب مرکزی ورزش ارتش خوجند رگارتاداز حتی همین دستا مبارزه خواهند بود برای راه یافتن این طرف هم برای راه یافتن به مسابقه فراق‌روی. اینجا چالت رخ داد، کارت سرخ در دستان دوباره بازی امروز است و او کارت سرخ نشان میدهد به شهرت مرادوف. اکنون شهرت با کارت سرخ جزا داده می شود و بیرون از میدان می شود. بازی بدل می شود. نیم حمایتگری دسته رگارتاداز و در نهایت در ادامه رقابت اکنون بازیگران دسته رگارتاداز با شماره کمتر در میدان خواهند بود. چپ به حمله میرود سرگی، خیلی خوب با جریمه نزدیک می شود. این لیگیونر پرتافتی با فتولوف ضربه فتولوف گل! بسیار هم گل زیبا در اجرای فتولوف دوستان ارجمند و حساب رقابت اکنون 2-1 می شود. این هم باشد در دقیقه 84 رقابت. گل زیبا را به ثمر رساند فتولوف. بازیگر میتوانیم متوجه کنیم ببینید چگونه با پای راست را قبول کرد و با پای چپ ضربه زد که ضربه زده فتولوف با گل انجام می‌یابد و ببینید که چگونه مخلصان خرسندی میکنند از این گل زده لگند فوتبال تاجیک. اکنون حساب رقابت دوستان ارجمند که با نفع دسته رگارتاداز گردید. اونها باید با نقد جان بازی کنند تا آخر رقابت و همین حساب را نگاه بدارند، چون که متوجه شوید اونها با شماره کمتر در میدان هستند. من خود رسا میکنم که نیم حمایتگر دسته رگارتاداز شهرت مرادوف کارت سرخ گرفته بود و از میدان رانده شد و بعد از آن هم فتولوف با کمک همدستگان دیگر خود توانست گل را به ثمر برساند. او تا همین دور 2 گل داشت و اکنون در حسابش 3 گل دارد. توسط کنار حمله نوبتی دسته رگارتاداز امکانیت برای ضربه زنی اینجا وجود دارد. علی جان عینی ضربه و گل! انا برای علی جان عینی به میدان آمد دوستان ارجمند. انا برای همین ضربه، برای همین گل رگارتاداز حساب رقابت 3-1 می شود. خیلی گل زیبا را به ثمر رساند علی جان عینی بازیگر جوان دسته رگارتاداز. می توانیم البته بار دیگر در صحنه تکرار این گل را مشاهده کنیم. ببینید خود علی جان عینی توسط کنار توپ را گرفت با جریمه گاه وارد شد، از کاپیتان گذشت، ضربه قوی ترین به توپ سراول با تیر دروازه خود به داخل آن وارد می شود. سراول با تیر دروازه و بعد با تور دروازه. نوبتی دسته اسخطا فتولوف پرتافتیو این توسط کنار جا کرده شد ولی کمی توپ را از خود دورتر میگذارد و اکنون بازی به پایان میرسد دوستان ارجمند با حساب 3-1 در بازی بهترین دور پنجم رقابت‌های لیگ اولی کشور. دسته
Regata Daz дар майдони худ дар Талко Арена бар дастаи Эсхат Шари Хуҷин ғалабаи худро ба даст меорад. Хотиррасон мекунам ки сараввал дар қисми аввали рақобат Ҷафар Исмоилов ба задани гол даст ёфт, ҳисобро 1-0 кард. Дар нимаи дуввум ҳисобро Дилшод Бузоров тавонист баробар кунад, вале баъдан бошад бозам Регарта Дазро Фатуллои пешсаф намуд. Дар охири рақобат бошад Алиҷони Айни хеле голи зебо зад бо пои чап ба гӯшаи болои дарвоза.